2 بار امام حسن کل اموالش رو تو زندگی تقسیم کرده. میدونید کل اموال یعنی چی؟ فکر نکنم ما الان کسی داشته باشیم که کل اموال، حتی کفششو، 2 تا کفش داری، یکیشو بدی به فقیر، یکیش خودت، لباسشو. خیلی حرفه ها، دقت کنید چی میگم. ابن عساکر عالم اهل سنت میگه ان الحسن ابن علی قاسم الله ماله مرتين، 2 بار مالشو نصف به نصف تقسیم کرد. هر چی داشت 50%، حتی کفش پاش. سوار مرکب بود، ابن ابی عتیق آمد، آقا عجب مرکبی، یه دستی کشید، آقا فرمود تو مرکب نداری؟ گفت نه. پیاده شد، آقا مرکبو بهش داد، خود آقا پیاده رفت منزل. شما یه چیزی که داری میدی به دیگری، خودت فاقد اون میشی. یه وقت 2 تا ماشین داری، یکی میدی به یکی خودت سوار میشی، میشه مساوات. اما وقتی یکیه میشه ایثار. این زندگی امام حسن مجتبی علیه السلام و جالبه این فرهنگ امام حسن بود. آقایان، خواهران، برادران، امروز دامن این کریم اهل بیت رو رها نکنید.